سلام بیننده های عزیز، امید که جار و صحتمند باشید. حسنا سلطانی هستم. از چینل یوتیوب جهان نما ما را بیننده باشید.
تشکر از شما دوستای عزیز ما را همراهی میکنید. اگر چینل یوتیوب ما را سابسکرایب ننموده اید خواهشاً چینل یوتیوب ما را سابسکرایب نمایید تا از برنامه های بعدی ما با خبر شوید.